департаменти давлатии иёлоти муттаҳидаи амрико айбномаи президенти туркия раҷаб таyyib ердоғонро беасос унвон карда таъкид намудааст ки эътилофи зери раҳбарии амрико 100% ҷонибдори шикасти гурӯҳи даҳшатафканӣ ба ном давлати исломӣ дар сурияву ироқ аст. Ин изҳороти сухангӯи департаменти давлатии амрико Марк Тонер баъд аз он пахш шуд ки рӯзи сешанбе президенти Туркия эътилофи таҳти сарпарастии амрикоро бо пуштибонӣ аз гурӯҳи даҳшатафкани ба ном давлати исломӣ ва гурӯҳҳои ба қавли президенти Туркия террористии курд муттаҳам кард. Барои тавзеҳи ин мавзӯъ мо ба студия мудири бахши осиёи марказии радиои озодӣ Аббос Ҷаводиро даъват кардем. хуш омадед оғои Ҷаводӣ. Хуб, аз нигоҳи шумо чаро Туркия якбора ба ин шакли радикалӣ мавқеи худашро тағйир кард? البته باید بگیم که ببینید ترکیه یک بار موقعش رو شاید عوض نکرده است، آقای اردوغان کرده است موقعش. اردوغان خب مشهور است با سخنانی که حساب شده چندان نیست و بعضا حتی حکومت ترکیه رو در وضعیت بسیار نامناسبی قرار میداد. منم فکر کنم که این هم جزو همان اظهاراتی باشد که واقعا ترکیه و وزارت خارجه ترکیه هم حیران مانده است که گپ است که رئیس جمهور پرزیدنت ترکیه دولت ترکیه این حرف رو میزنه، چون که همون روز سخنگوی وزارت خارجه ترکیه معاون سروزیر ترکیه آقای کالین گفته بود، خواهش کرده بود و مراجعت کرده بود به نیروهای اتحادیه غرب و رهبری امریکا که کوشش‌های ارتش ترکیه رو در سوریه ضد داعش، یعنی ضد به نام گروه دولت اسلامی تقویت کنه، کمک کنه با بمباران هوایی. واقعا هم کمک میکنه یعنی امریکا و نیروهای متحدین امریکا از جمله فرانسه در زمین از نیروهایی که ضد داعش دولت اسلامی می جنگند، از جمله کردها و از جمله نیروهای طرفدار تحوری که میگویند غرب ضد داعش، از اونها پشتیبانی میکنند، مخصوصا با حملات هوایی. منتها ترکیه یک مشکل دارد در اینجا که دیگران ندارن. اون مشکل با گروه های کردی هست که ضد داعش می جنگن، چون که ترکیه معتقد یعنی بر این باور دارد که این گروه ها که مثلا یکیش YPG میگویند، نیروهای واحدهای مدافع خلق به اصطلاح میگویند، اینها خودشون تروریست هستند، میگوید ترکیه، و اینها در همراهی با گروه تروریستی PKK در خود ترکیه، داخل ترکیه، که از طرف جامعه بین المللی، اکثر جامعه بین المللی همچون گروه تروریستی عنوان شده است، شاخه سوریه‌ای اون تشکیلات است و ترکیه از این جهت ناراحت و نگران است و تنقیدهای ترکیه از امریکا بیشتر به سبب اون است که امریکایی ها در عملیات نظامی خودشون در سوریه ضد داعش اساساً با کردها و این دو گروه اساسی کردها همکاری میکنن و با بعضی گروه های سوری که ضد بشار اسد هم میجنگن. یعنی اگر اجازه بدید یک دو دقیقه اضافه کنم به این، در سوریه وضعیتی هست که اولا یک دولتی هست در سوریه، دولت بشار اسد که دولت لیگ به اصطلاح بین المللی از نظر سازمان ملل متحد دولت سوریه است. این دولت از طرف روسیه حمایت میشه، از طرف ایران حمایت میشه، از طرف حزب الله، نیروهای حزب الله و نیروهای ایرانی، نظامی ایرانی، نیروهای حربی ایرانی و از طرف نیروی هوایی روسیه از هوا حمایت میشه و آزادی و یا سقوط حلب، اخیراً الپو، اخیراً هم با کمک همین نیروها شد. حالا یک کمربندی هست از رقه شروع کرده، شهر رقه که چندان بر ترکیه نزدیک نیست، ولی همین الباب که همین حاضر جنگ ها در آنجا ادامه دارن شدید، منبج،
اینها در دست و الپو سقوط کرد و اصطلاح آزاد شد. رقه هست، منبج هست، حلب هست و الباب هست در وسط بین منبج و حلب و ادلیب هست، استان و اصطلاح ولایت ادلیب هست که هنوز در دست گروه دولت اسلامی هست. حالا یک مبارزه هست بین گروه های مختلف، دولت های بزرگ، دولت های همسایه از ترکیه گرفته تا ایران و دیگران، سعودی بدون اینکه مستقیما وارد شود، و نیروهای بزرگ مانند روسیه، امریکا و غیره، و فرانسه و غیره، و هر کدام از اینها میخواهد که نشان دهد که اونها هستند که ضد گروه دولت اسلامی مبارزه میکنن، چون که در عمل در روی زمین بحث بر سر این است که کی هر چه زودتر موقع‌های بیشتری را از نظر نظامی به دست میارد. خب شما ضمن صحبتتان از روسیه و ایران هم یاد کردید. ضمناً در همین هفته ولادیمیر پوتین در نشستی سازمان پیمان امنیت دست جمعی با اتحاد روسیه با ایران و ترکیه برای حل بحران سوریه و عراق قدردانی کرد. از نگاه شما تا کجا این سه کشوری که عمدتاً از طرف درگیر پشتیبانی میکنند میتوانند موفق شوند و به جای برسند؟ اینها از طرف‌های مختلف درگیر حمایت میکنند، یعنی روسیه و ایران از یک طرف و ترکیه از طرف دیگر، با منفعت‌ها و هدف‌های گوناگون و حتی شاید بعضاً ضد هم دیگر از گروه‌های مختلف حمایت میکنن. فرض کنید که ترکیه از گروه به اصطلاح آرمیای آزاد سوریه دفاع میکنن و اونها سلاح میدهد. خود نیروهای نظامی ترکیه با اونها همکاری میکنن، نیروی زمینی ترکیه با اونها همکاری، با نیروهایی که از طرف بعضی حتی گروه‌های فوندامنتالیستی و اکستریمیستی نامیده میشن و به حق شاید نامیده میشن. از طرف دیگر ایران با حزب الله همکاری میکنن که اونها هم از طرف بعضی دایره ها، گروه ها، دولت ها به عنوان گروه تروریستی نامیده میشن. در مقابل اونها ترکیه با اون گروه ها نزدیکی ندارد. با اون گروه ها ترکیه بیشتر با گروه های نزدیکی دارد که گویا عنوان طرفدار غرب دارن، ولی از طرف دیگه هم از طرف ترکیه حمایت میشن و هم از طرف سعودی، عربستان سعودی و قطر و غیره حمایت میشن. یعنی هر کس یک منفعت دیگری دارد، ولی در ضمن در اونجا یک گروه اسلامی گفته، یک حکومتی، یک دولتی، یک گروهی، دولت کی نیست، یک گروه تروریستی وجود دارد که در واقع همه میخوان اون از بین ببرن، ولی در این حال که میخوان از بین ببرن منافع دیگری داره. حالا آقای پوتین البته از نظر دیپلماتیک اینو میگه که ما همه اشتراک هدف داریم، اشتراک منافع داریم. در واقع این خیلی نیست، ولی شاید آرزوی آقای پوتین این است که ترکیه را هم جلب کنه به این اتحاد و اتفاق ضد داعش، ضد گروه اسلامی دولت اسلامی، ولی در اون صورت ترکیه نسبت به بعضی گروه های داخلی سوریه بعضی تعهدها، مسئولیت‌ها دارد، وعده‌ها کرده است و به سعودی و به قطر و غیره، کسایی که پول اصلی رو میدن. یعنی شما خوشبین نیستید با همکاری؟ خیلی پیچیده است همکاری. ببینید همکاری ترکیه و روسیه و ایران یک طرف و ترکیه، شاید مثلا عملی اگر بشود، یعنی سیاست خارجی ترکیه زیر و رو باید بشود تا این عملی شود. با گفتن نمیشد این در عمل. یعنی در خاک سوریه وقتی که مبارزه هست بین شما، مهم این است که کدام طرف هستید، با کی جنگ میکنید. اگر مثل روسیه و مثل ایران برای حفظ حکومت سوریه جنگ میکنید، یک داستان است. اگر برای
هم سرنگونی داعش، هم سرنگونی بشار اسد مبارزه، در عین حال هم ضد کردها مبارزه. اون یک داستان دیگری است. بنابراین ترکیه فقط در گپ نیست با آرزوی آقای پوتین، به نظرم نیست، در عمل اون وقت باید تمام سمت و سوی سیاست خارجی و سیاست حربی نظامی خودش رو در سوریه باید وضع کنه و چون علامتی فعلا دیده نمیشه. تشکر زیاد. یادآور میشویم در صحبت با ما قرار داشتند و به سوالای ما پاسخ میدادند رهبر بخش آسیای مرکزی رادیو آزادی عباس جوادی. خوش آمدید. تشکر.